اگر فرق بین فور فارین و فاراف یاد نگیرین هر روز در جاوا اسکریپت گیر میمانین و سردرگم میشین. یعنی یک کار چند بار تکرار کردن را لوپ مینامیم. در جاوا اسکریپت سه نوع لوپ داریم: فور، فارین و فاراف. هر کدام کاربرد خودش را دارد ولی فهمیدن فرقشان خیلی مهم است. حلقه اولی ما به نام فار می باشد. document dot write I و یک داکیومنت br نویسیم زیر به زیر برای ما چاپ کنه. اینجا چیکار کرد؟ یک متغیر تعریف کردیم به نام آی. ای باشه یک و ای باشه ده و کوچکتر مساوی به ده باشه. آی مثبت یکی اضافه کو از یک داره بر ما حساب کرد. حلقه دومی ما فارن می باشد. فارن چی است؟ استفاده می شود برای آبجکت فار و برمیگرداند. مثلا لت داشته باشیم، یک متغیر تعریف میکنیم لت یوزر مساوی به حرف بزرگ باز نیم احمد باشد، رحیمی مثلا ایجش 20 باشد، کانتری هم کشورش کانتری افغانستان باشد. اینجا سیمی کلان میگذاریم و حلقه فارن ما را تعریف میکنیم. فار حوس بزرگ و لته کی باشد؟ ان یوزر ما باشد قوس کوچک و کنسول دات لاگ کنیم گیره و اینجا مثبت مساوی یوزر و کی باشد. یعنی فارن را بگیر مقدار و کلید آبجکتش را و با راحتی ای بر ما نشان میده. ای را کامنت کنیم، اگر رفرش بزنیم بر ما نشان داد. البته در کنسول دات لاگ ما نیم رحیمی H20 کانتری هم افغانستان. خب فاراف چی کار میکنه؟ فاراف لیست های کاربردها را دارد و مستقیم مقدار را برای ما برمیگرداند. مثلا یک کامنت کنیم مثلا باش لت برود مثلا اپل بهانه اورنج اما فار تعریف کنیم فارا لت fruit of fruits باشد از کوچک و کنسول دات لاگ کنیم مساوی به آیتم را و خروجی ما برای ما اپل بنانا و اورنج برای ما نشان میده. البته اینجا آیتم نیست، نام فروت. اگر رفرش کنیم اپل بنانا اورنج. یعنی فاراف سریع و راحت است برای لیست ها ولی برای آبجکت مناسب نیست که بعدا آبجکت ها را میخوانیم. فرق اصلی اینا چی است؟ مثلا فار شمارش عادی است، همه چیز تا هر عدد که بخوایم. فارین کلید و مقدار برای آبجکت می باشد. فاراف مقدار و اره می باشد که اینا رو بعدا میخوانیم. پس امروز یاد گرفتین فار لوپ برای شمارش، فارین برای آبجکت و فاراف برای اره می باشد. اگر همین سه تا را یاد بگیرین نصف جاوا اسکریپت را بلد شدین. حالا اقدام کن، کد را باز کن، تمرین کن. همین امروز همین پروژه رو کار کردیم. کوچک بساز و تمرین بسیار بالا بکن. هر روز که تمرین نکنی عقب میمونی ولی هر روز که تمرین کنی حرفه‌ای میشی. فراموش نکن سابسکرایب کنی و زنگوله را هم روشن کنی تا هیچ ویدیوی آموزشی من را از دست ندهی.